Hello dear friends, I'm Setare living in Tehran. Thanks for watching ProVlog tour videos. I want to gratitude all of you for supporting my channel. Thank you. جلوتر نیرو وایسادن شارتون سر کنید. جلوتر نیرو وایسادن شارتون سر کنید. من حکمونو خودمون Big.
هنری همین سمت خودمون همون دیگه بدم بیادم همین سمت خودمون چه خبره؟ فردا پیش ببریم